میخوایم با هم یاد بگیریم که چطور یه دونه رادیال لایت ایجاد کنیم، مثل این افکتی که داخل پس زمینه هست. ابعاد صفحه 1080 پیکسل در 1080 پیکسله. کنترل N رو میزنم که یک صفحه جدید باز شه. عرض اون رو 1/10 ابعاد کنونی و ارتفاع اون رو برابر با ابعاد صفحمون قرار میدم. اوکی رو میزنم. با استفاده از رکتنگل تول روی صفحه کلیک میکنم و 108 رو اینجا میزنم تقسیم بر 4. ارتفاع رو هم 1080 پیکسل قرار میدم. اوکی رو میزنم و از پنجره‌ای که باز میشه رنگ اون رو به مشکی تغییر میدم. ابزار موو رو انتخاب میکنم. کنترل A رو میزنم که کل صفحه انتخاب بشه و از بالا سنتر و سمت چپ رو میزنم. یک دوپلیکیت از این لایه میگیرم. کنترل T رو میزنم روی این مثلث کلیک میکنم و اینجا 108 تقسیم بر 2 رو میزنم. 2 مرتبه کلید انتر رو روی کیبورد میزنم. لایه بک‌گراند رو حذف میکنم و از منوی ادیت دیفاین پترن رو میزنم. اسمش رو میذارم استرایپس سینگل کالر و اوکی رو میزنم. برمیگردم داخل تمپلیتس. از بخش نیو فیل اند ادجاستمنت لیر یه دونه پترن ایجاد میکنم. به صورت پیش‌فرض آخرین پترنی که ساختید انتخاب میشه. اوکی رو بزنید. روی لایه پترن کلیک راست و راسترایز لیر رو میزنم. از منوی فیلتر، دیستورت و پولار کوردینیتس رو کلیک میکنم. گزینه رکتانگولار تو پولار رو بزنید و اوکی رو بزنید و مشاهده میکنید که طرح آماده شد. شما میتونید بلند مود رو تغییر بدید به بلند مود مورد نظر و اپاسیتی رو کاهش بدید. مجدد برمیگردم داخل این صفحه. این مرتبه طرح دوم رو با رنگ سفید پر میکنم. Alt و Backspace. Define Pattern و برمیگردم این قسمت. یه دونه پترن جدید ایجاد میکنم و اوکی رو میزنم. مجدد کلیک راست، راسترایز لیر و پولار کوردینیت رو مجدد اعمال میکنم. بلند مود سافت لایت و اپاسیتی کم. طبیعتاً اگه بخواید که ضخامت خطوط رادیال لایت شما ضخیم‌تر باشه بایستی پترنتون رو درشت‌تر و اگه بخواید باریک‌تر و با تعداد زیادی تکرار بشه بایستی ضخامت خطوط رو کاهش بدید. و همینطور اگه بخواید فواصل بین رادیال لایت ها کمتر باشه بایستی تکرارهای پترن ضخیم و فواصل بین اونها کمتر باشه. اگه براتون مفید بود با دوستاتون شیر کنید.